تو را دیدم جهان ز چشمانم تار شد، تویی که آغاز جنبش مرفین در چشمانم هستی. تو آفتاب بعد زخم تگرگ هایی، شاید در انتظار عاشقانه هایم باشی. من گفتن را بلد نیستم، ولی تمام وجودت را در اقیانوس قلبم غرق کردم. نامت را، چهره‌ات را و یادی از خاطراتت را در مرداب سرم. خنده هایت مهربان ترین همسایگی را بر لبهایت خلق می کند. اخم کردن را یاد نگیر، زیرا که سنگی بر شیشه دلم می ماند. آسوده باش، خودت را رها کن، قفس بر اندام نفس هایت نمی آید. کاش تو هم چشمی بر پیکرم می گشودی و می دیدی که شاید زشت باشم، ولی از آفاق دیگریم. داستان زیباییت بی پایان است و من یک راوی خستم. در یک کلام خلاصه می کنم: نبض آب در رگ خشکیده کویرهایی. یادگاری دیگر بر کسی که نامش دلبر است.